سلام دوستان، وقتتون بخیر. ما اومدیم خدمت یکی از دوستان عزیز. ایشون خب خیلی وقت حفاری میکنه، تجربیاتی که داشت توی کار اومد زحمت کشید، نمونه کارها و گل‌هایی که باز کرد رو جمع کرد به صورت یه مجموعه و ما امشب که حضورشون خدمتشون رسیدیم زحمت کشیدن اینا رو آوردم. منم جهت آموزش خواستم یه فیلم آموزشی خیلی قدرتمند بگیرم براتون. 90% شما تو کار تو محیط حفاری واقعا نمیدونید گل کوبیده چیه، ساروج چیه، سنگ چیه، گمراه میشید تو حفاری و واقعا نمیدونید چی کار باید بکنید. من امروز به وضوح اینها رو براتون توضیح میدم، یعنی در واقع امشب. ببینید این یه نوع گل کوبیده شده، ترکیب از گل رس کوزه‌گری هست، گل رس کوزه‌گریه و آهک. بسیار گل سفت و محکمیه، از لحاظ وزنی زیاد سنگین نیست به نوع خودش، ولی گل بسیار سفتیه، بیشتر تو تنور استفاده میشه. یکی از بارزه‌های اصلی گل کوبیده شده اینه که شما وقتی گل رو از نزدیک نگاه میکنید متوجه میشید که گل وسطش حفره داره و وزنش نسبت به گل معمولی خیلی سنگین تره. وقتی هم اینو میشکنید با کلنگ بسیار سفت کنده میشه و حجمش 10 برابر اون خاکی که شما اونجا زدید. مثلا شما فکر کنید به اندازه 20x20 به عمق مثلا 10 سانت شما خاک میکنید، یه سطح خاک میاد بالا. این از نشونه‌های گل کوبیده است. یکی دیگه از گل‌های کوبیده‌ای که این دوستمون زحمت جمع‌آوریشو کرده این گل هست که این ترکیبی از گل کوبیده و آهک هست، گل جنگلی، رس جنگلی، یعنی در واقع همون گلی هست که گل کوزه‌گری توش داره ولی درصد کمتر، ولی ترکیب بیشتر آهک داره و خاک زرد. ببینید رگه‌های زرد رو توش میبینید، ترکیب آهک رو هم توش میبینید، نگاه کنید. خیلی هم سنگینه این گل و بسیار سفت و محکمه. این گل کوبیده شده بسیار سنگینه، اینم ترکیبی از گل زرد و رس کوزه‌گری، بسیار گل سفتیه، وزن بسیار زیادی رو داره به خاطر اینکه گل رس درصد آهن بسیار بالایی رو داره و چسبندگی بسیار بالا. وقتی اینو میکوبن این گل خیلی سنگین میشه. الان مثلا همین گل فکر کنم داره 800 گرم تا 1 کیلو وزنش، خیلی سنگینه. نگاه کنید ابعادش رو به اندازه یک کف دست هم نمیشه، از انگشتای دسته، ولی حداقل 800 گرم تا 1 کیلو وزنشه. این هم یه نوع گل رس خالص هست، نگاه کنید دوندونای سوراخ رو توش میبینید. این گل رس کوزه‌گریه، بسیار سفت این گل ولی از لحاظ وزنی یه مقدار سبک‌تره. خب این هم یه مدل دیگه گل تنور هست، گل کوبیده تنور که گل رس خیلی سنگینه، بسیار خشک و محکمه. وقتی تو دستتون لمسش میکنید فکر میکنید سنگه ولی در واقع گل هست. این هم حفره و خلل فرج‌هایی که بینش هست و گل بسیار سفتی. اما بریم سراغ ساروج ها. ساروج پفکی سبک از جنس آهک، ترکیب از براده سنگ، همرنگ سازی میشه. اینها بیشتر رو دیواره صخره ها همرنگ خود صخره در میاد. یکی از بارزهای شناختش اینه که وقتی میشکنیدش میبینید توش سوراخ زیاد داره. یه نوع دیگه ساروج داریم اینجا هستی تیکش، این هم مثل همونه ولی با براده، در واقع با ریزه های سنگ، پودر سنگ درست شده و سبکتره. ببینید این سنگ، نگاه کنید یک پارچه است، ببینید داخلش کانی های سیلیس رو به وضوح میبینید. این سنگه، اینو اشتباه نگیرید با ساروج. نگاه کنید بافتش یک پارچه است. حالا عین همین کارو من میخوام بهتون اینجا نشون بدم. اینجا ببینید که فرقش با ساروج چیه. ببینید این گل یک پارچه، نگاه کنید این ساروج. ببینید از چند تا لایه تشکیل شده. ببینید 1 لایه، 2 لایه، 3 لایه، 4 لایه، 5 لایه است. نازک نازک رو هم دیگه میکشن تا این سایز بگیره. ببینید رگه ها رو میبینید به صورت خط، این ساروج. حالا نگاه کنید سوراخ های روش رو ببینید، لایه ها رو ببینید، لایه لایه رو هم دیگه کشیده شد. ببینید این ساروج. تفاوتش اینه توی سنگ شما نگاه کنید اینجا رگه، این قسمت یه رگه نازک خطی از بالا به پایین دارید. نگاه کنید اینجا اینا سنگه، توش سیلیس پره، شبیه سنگ چخماقه، ولی این اینطوری نیست. خب یه مدل دیگه سنگ رو باز بهتون نشون بدم. ببینید این سنگ، نگاه کنید توش دونه‌های براق سیلیس داره، نگاه کنید برق میزنه، اینا سنگ. بازم یه مدل دیگه سنگ، نگاه کنید
شبیه ساروجه ولی سنگه. بعد صدای سنگ با صدای ساروج فرق میکنه. ساروج رو وقتی میزنی به هم دیگه صدای پوکی پخ یا حالتی پخ پخ پوکی میده، ولی سنگ رو میزنی صدای چینی میده. نگاه کنید. ولی ساروج رو نگاه کنید. این هم یه مدل دیگه ساروجه. نگاه کنید. این لایه لایه رو هم دیگه چیدن. ببینید. این ساروج از داخل یه غار در اومده. ببین چقدر زیباست. بعد تیکه هایی که به هم دیگه چسبوندنش رو نگاه کنید، ترک برداشته. ببینید اینجا نگاه کنید. این فرق ساروج و سنگ. یه مدل گل کوبیده شده دیگه داریم، گل زرد بهش میگن. توی زبون مازندرانی بهش میگن زرد گل. این گل بسیار گل محکمیه. این هم توی یه دوره از سفالپزی ازش استفاده میکردن. سفالهای زرد مال این نوع گله. این هم گل بسیار خشک و محکم و نفوذناپذیریه. خب اینا سفالها با قطر کلفت رو شما تو مناطق مسکونی پیدا میکنید، جایی که خونه سرا باشه. این سفال خیلی زیاده. در واقع دفینه ها رو هم داخل این سفال ها میذارن. این دفینه هایی که باج خراج حکومتی هست و مربوط به حکومته، اینا داخل این نوع سفال های، چون محکم نمیشکنه. یه مدل سفال اشکانی داریم ما. نگاه کنید. اینا نازک هستن. اینم سفال خونه سراه، ولی خب در حین حفاری در داخل غار به دست اومد. اینا سفال هایی هست که باج و خراج رو وقتی از چرها جمع میشد میومد داخل این نوع سفال ها بود. بعد اینا رو میشکوندن تو خاک دفن میکردن و بارو میریختن داخل همچین سفال هایی با قطر 1 سانت تا 2 سانت به خاطر استحکامش. یه مدل دیگه گل کوبیده ما اینجا داریم. این هم ترکیبی از گل زرد هست، بسیار محکم و سفته. نگاه کنید. دست میزنم زرد میشه دستم. نگاه کنید. این زردیش چقدر زیاده. انگشت دستم زرد شد. این فیلم آموزشی رو گرفتم برای اینکه یه تجربه براتون بشه، متوجه بشید فرق بین سنگ و ساروج چیه. ببینید الان این ساروج چقدر خلل و فرج داخلش داره. نگاه کنید. ولی سنگ یک پارچه است. یعنی گسل نداره. نگاه کن. سوراخ داره ولی یک پارچه است. ببینید درز نداره. سنگینه. ببینید سیلیس وسطش میبینید گسله. امیدوارم که این آموزش به درتون خورده باشه. موفق و مؤید باشید. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حتما علامت زنگوله رو بزنید و اینکه پستای ما رو لایک کنید، کامنت بذارید. نظراتتون برای من خیلی مهمه. تو چه زمینه‌ای دوست دارید براتون فیلم بگیریم، آموزش بذاریم که بتونیم براتون بهترین نتایج رو ارائه بدیم. موفق و مؤید باشید.